تابع average و average A برای محاسبه میانگین در اکسل استفاده میشن. اما خیلی ها این دوتا تابع رو با هم یکسان میدونن. بیاین تو این ویدیو با هم در مورد تفاوت‌ها و کاربردشون صحبت کنیم. دوستان خوبم سلام. من لورای نجات هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو قراره که با دو تا تابع آماری average و average A آشنا بشیم و تفاوت و کاربردشون رو توضیح بدیم. بریم با هم شروع کنیم. این فایل اکسلی که اینجا توی این ویدیو میخوام استفاده کنم در کانال تلگراممون قرار دادم. میتونید دانلودش بکنید. آدرسش رو توی دیسکریپشن براتون مینویسم و اگر دوست داشتین تمرین ها رو انجام بدید. بریم سراغ تابع average. میدونیم برای محاسبه میانگین وقتی که یک تعداد عدد داریم و بخوایم میانگین اون اعداد رو حساب کنیم باید تمام عددها رو با هم جمع کنیم و بعد تقسیم بر تعداد بکنیم. تابع average این کار رو برای ما انجام میده و اگر ویدیوهای ما رو دنبال کرده باشید میدونید که برای استفاده از یک تابع اولین روش و حرفه‌ای ترین روش تایپ اون تابع هست. پس اگر من بخوام تابع میانگین رو استفاده کنم میتونم داخل همین سلول مساوی رو بنویسم و تابع average رو تایپ کنم. یکی دو حرف اول رو که تایپ میکنم توی لیست زیر اسم تابع average رو میبینم. کافیه که دبل کلیک بکنم. حالا اینجا باید اون بازه عددی که میخوام میانگینش رو حساب کنم انتخاب کنم. برای این کار باز چند روش وجود داره. هم میتونم به کمک موس روی اون محدوده درگ کنم که انتخاب بشه I4 تا I21 و اینتر بزنم و جواب رو ببینم. اما کار دیگه ای که میتونم بکنم اینه که خودم این بازه رو تایپ کنم I4 دو نقطه I21 و این باکس آبی رنگ که دور محدوده دیده میشه نشون میده که این بازه عددی رو من درست تایپ کردم. اگر مثلا I18 تایپ کنم میبینید که اینجا چند تا از عددا داخل بازه نیومده. این باکس آبی رنگ رو چک میکنم که مطمئن بشم درست تایپ کردم. روش بعدی هم اینه که روی سلول اول کلیک کنم، شیفت و کنترل و فلش رو به پایین رو همزمان با هم فشار بدم تا کل محدوده انتخاب بشه و اینجا آدرسش نوشته بشه. حالا اینتر که بزنم میانگین رو برای ما محاسبه کرد. ببینید این در واقع مثالی که الان میانگینش رو حساب کردیم میتونه کالاهای کارخونه باشه که از طریق نمایندگی‌های مختلفش و در ماه‌های مختلف فروش رفته. هر کالا یه قیمتی داشته و در هر ماه این قیمت متفاوت بوده. ما الان میتونیم به طور کلی بگیم کالاهای مختلف این شرکت میانگینشون این عدد هست که محاسبه شده و از اونجایی که الان نوع دادمون جنرال هست اعشارش رو هم داریم مشاهده میکنیم. میتونیم به کمک دیکریز دسیمال تعداد اعشار رو هم برداریم که یک عدد روندی رو ببینیم. الان تقریبا 1717 میانگین قیمت کالاهایی هستش که توی این کارخونه به فروش رفته. اگر بخواید همین روش تایپ تابع رو توی نوار فرمول انجام بدید باز هیچ تفاوتی نداره. تمام این توضیحاتی که دادم دوباره برقراره. کافیه که داخل همین سلول کلیک بکنیم، بعد در نوار فرمول کلیک کنیم و کار تایپ رو مثل قبل انجام بدیم. روش انتخاب هم باز مثل قبله. به هر کدوم از اون روش هایی که راحت تر هستید میتونید انجام بدید. اینتر و جواب رو مشاهده میکنید. روش های بعدی اگر ویدیوهای ما رو دیده باشید براتون آشنا هستش. ما توی سربرگ فرمولاز اگر بیایم پنلی داریم به اسم فانکشن لایبرری. توی این قسمت توابع مختلف دسته‌بندی شدن. مثلا ما با تابع سام که تابع مجموع بود و تو گروه ریاضی بود آشنا شدیم. تابع میانگین جزء توابع آماری هستش. پس قسمت مور فانکشنز رو اگر باز کنم اولین گزینه استاتیستیکال همون توابع آماری رو دسته‌بندی کرده. وقتی که وارد این گروه میشم دومین تابع average نوشته شده که اگر روش کلیک کنم یک پنجره باز میشه که جزئیات همین تابع average رو داره نشون میده.
توی قسمت نامبر 1 من میتونم به هر روشی که بلدم، یعنی با درگ کردن به کمک موس یا با تایپ کردن بازه یا به کمک همون کلیدهای ترکیبی، محدوده مورد نظرم رو اینجا انتخاب کنم. I4 2.I21 و تمام اعداد اون بازه اینجا نوشته میشه. اگر 2 تا بازه داشتم که این 2 تا بازه کنار هم نبودن، 2 تا ستون دور از هم بودن، میتونستم بازه دوم رو هم توی قسمت بعدی تایپ کنم یا انتخاب کنم. مثلا فرض کنید اگر این قسمت هم عدد بود و من انتخاب میکردم، آدرسش دوباره اینجا میآمد و از بین این دو بازه میانگین رو محاسبه میکرد. حالا اینجا ما فقط یک بازه داریم. اوکی که بکنم، مجدد جواب رو اینجا به من نشون میده. خب اگر دوباره همین گروه استاتیستیکال رو باز کنم، آخرین گزینه insert function هستش. همین گزینه insert function توی پنل function library اولین دستور قرار گرفته، insert function. دوباره اگر که نگاه بکنید کنار نوار فرمول هم fx رو میبینید، باز این همون دستور insert function هست. اگر کلیدهای ترکیبی shift و F3 رو همزمان فشار بدم، باز همین پنجره insert function باز میشه. به هر کدوم از این روش ها میتونید این پنجره رو باز کنید. کافیه که دوباره توی سلولی که میخواین جواب رو مشاهده کنید کلیک کنید و پنجره insert function رو باز کنید. توی این پنجره قسمت select a function باید تابع مورد نظر که الان توی این قسمت average هست انتخاب کنید. اگر اینجا نبود توی قسمت search for a function یکی دو حرف اول تابع مورد نظر رو تایپ میکنید و روی گو کلیک میکنید. در اون حالت تمام توابعی که با این دو حرف شروع شدن به ما نمایش میده. تابع مورد نظر رو کلیک میکنیم و اوکی میکنیم. دوباره پنجره‌ای که باز میشه همون پنجره جزئیات تابع average هست که توضیحاتش رو براتون گفتم. قسمت بعدی تو همین فانکشن لایبرری دومین دستور اتوسام هست. توی ویدیوی سام و ماکسیموم و مینیموم با این دستور هم آشنا شدیم. الان دستور سام، مکس و مین رو میبینید. دومین دستور هم average هستش. باز دوباره من اول داخل این سلول مورد نظر کلیک کردم و حالا average رو کلیک میکنم. این تابع رو برای ما تایپ میکنه و من میتونم بازه مورد نظرم رو انتخاب کنم و حالا اینتر میزنم. نتیجه باز هم همون هست. این دستور اتوسام میدونید که توی سرور هوم پنل ادیتینگ هم قرار گرفته. اینجا این دستور رو میبینید و تابع average اینجا دیده میشه. خب تا اینجا روش های مختلف استفاده از تابع average رو گفتیم و کاربرد تابع average که محاسبه میانگین اعداد هست رو توضیح دادیم. حالا بریم سراغ تابع average A. تابع average A مثل تابع average میانگین رو محاسبه میکنه، اما یک تفاوت اساسی دارن این دو تا تابع با هم. این که تابع average فقط با داده های عددی سر و کار داره، یعنی فقط عددها رو بررسی میکنه. اگر داخل محدوده‌ای که انتخاب کردیم تکست یا نوشته داشته باشیم اونها رو نادیده میگیره. ولی تابع average A تکست ها رو هم در نظر میگیره، یعنی وقتی که توی میانگین تقسیم بر تعداد میشه اون سلولی که داخلش تکست نوشته شده هم داره جزء تعداد محاسبه میشه و اون سلول نوشته صفر در نظر گرفته میشه. اگر داخل سلول هامون عبارت true یا فالس داشته باشیم اینها هم جزء میانگین حساب میشن. عبارت true عدد 1 در نظر گرفته میشه و عبارت فالس عدد 0 و اینها توی میانگین تاثیرگذار هستن. اول روش استفادهش رو ببینیم و بعد بررسی کنیم که چه کاربردی میتونه داشته باشه. دو تا بازه اینجا داریم که به عنوان مثال میانگینش رو حساب کنیم. مجدد تابع average A رو تایپ میکنیم. اینجا average A دیده میشه، دبل کلیکش میکنم. بازه اول رو انتخاب میکنم. ببینید ما یک عدد 4 داریم و یک عدد 2. اگر average تنها رو بنویسیم میانگین این دوتا رو حساب میکنه فقط. اما اینجا ما هم hello داریم که نوشته است، تکسته و عدد 0 در نظر میگیره. فالس داریم که باز عدد 0 در نظر میگیره و true عدد 1. حالا اینتر بزنم. ببینید میانگین شد 1 و 14.
یعنی 4 به اضافه 0 به اضافه 1 به اضافه 0 به اضافه 2 تقسیم بر تعدادشون که 5 تا هستش. بذارید همین تابع رو A رو پاک کنیم و اوریج رو ببینیم. میانگین 4 و 2 رو حساب کرده. 4 به اضافه 2 6 تقسیم بر 2 تا عدد دیگه، بقیه رو نادیده گرفته. جواب شده 3. حالا اگر دوباره اوریج A، این A رو اینجا اضافه کنم و این بازه رو اصلاح کنم. اینجا میبینید که مجدد تعدادمون 5 تاست. 3 به اضافه 1 4. 2 تا تو رو بازم اینا هم 1 در نظر گرفته میشن. میشه عدد 6. اگر بخواید امتحان کنید ببینید جواب 1 و 2 دیگه مساوی 6 تقسیم بر تعدادشون هم که 5 تاست. 1 و 2. یعنی اون میانگین به این روش حساب شده. برای کاربرد تابع اوریج یک مثال اینجا براتون قرار دادم. ما یک کارمندی داریم که فعالیت‌هاش رو مشخص کردیم. فرض کنید محاسبات اولیه، اسکچ دستی، طراحی سه‌بعدی، پرینت سه‌بعدی و ویرایش اولیه. اینها کارهایی هستش که مشخص شده و قراره توی بازه زمانی انجام بشه. و یک فرمی تهیه کردیم که در صورتی که انجام شده باشه تیکش رو میزنیم و تبدیل میشه به بله و اگر انجام نشده باشه این خیر هستش. خب اگر من نتیجه رو بخوام بررسی کنم دوباره از تابع اوریج A استفاده میکنم. اینجا اگر کل این محدوده رو انتخاب کنم چه بله باشه چه خیر، چون تکست در نظر میگیره، متن فارسیه، تکست در نظرشون میگیره، در هر حالت به من نتیجه 0 رو میده. یعنی من الان اگر اینها رو بله هم بزنم بازم 0 میبینم چون بله و خیر تکسته. پس من چی کار میکنم؟ وقتی که تابع اوریج A رو تایپ کردم میام اون قسمتی رو در نظر میگیرم که ترو و فالس نوشته شده، چون برای ترو عدد 1 رو در نظر میگیره و برای فالس عدد 0 رو. و اینجا برای اینکه فرمم زیباتر باشه و در واقع از ترو و فالس استفاده نکرده باشم و فارسی ببینم یه تابع نوشتم، تابع ایف که در ویدیوهای بعدی باهاش آشنا خواهیم شد. گفتم اگر اینجا ترو بود برای من بله نشون بده و اگر ترو نبود خیر نشون بده. اما در واقع ستون اصلی ما الان اینجا هستش. میبینید که من توی بازه مورد نظرم ستون اصلی که ترو و فالس نوشته شده رو انتخاب کردم. حالا میتونم این ستون رو روش راست کلیک کنم و هاید بزنم که این ستون مخفی بشه که فرم من از نظر ظاهری زیباییشو داشته باشه، اون ترو فالس ها دیده نشه، اما چیزی که داره بررسی میشه همون ترو فالس ها باشه. من اینجا اگر تیکش رو بزنم یا بردارم اون ترو و فالس داره تغییر میکنه. اگر یه بار دیگه بخوام بیارم اینجا تیکش رو که میزنیم یا برمیداریم این ترو و فالس ها تغییر میکنه و چون تابع نوشته شده اینجا بله خیر هم تغییر میکنه. خب پس این رو هاید میکنیم، اینا رو الان میذاریم روی خیر. هیچ کاری انجام نشده، نتیجه 0. این نتیجه، این میانگین میتونه بر اساس درصد هم نمایش داده بشه. یعنی اگر الان کار اول انجام بشه و بشه بله داره 0.2 نمایش میده. من میتونم اینو بذارم رو حالت درصد، یعنی از پنل نامبر گزینه پرسنت رو فعال کنم. الان به کمک درصد راحت‌تر میتونم نتیجه گیری کنم. 20% کارها انجام شده. بعدی اگه انجام بشه و تیک بخوره 40% کار انجام شده و همینطور تا آخر. هر کدوم از کارها که تیکش زده میشه درصد انجام کار رو میبینیم و وقتی همه کارها انجام میشه 100% کارها انجام شده. اینجا هست که تفاوت اوریج و اوریج A کاملا خودش رو نشون میده. اوریج فقط بازه های عددی، اوریج A عدد، متن، ترو و فالس. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید. ممنون میشم که لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید. خدا نگهدار.